خانواده یه واژه کوچیک با یه آغوش بزرگ، جایی که حتی وقتی ساکتی صدات رو از لحن نگاهت میفهمن. مامان که با لبخند خستگیاشو قایم میکنه، بابا که فقط با صدای درد امنیت میاره تو دلت، برادری که همیشه اذیتت میکنه ولی اگه گریه کنی بدون حرف کنارته. خانواده یعنی جایی که قضاوت نمیشی، جایی که لازم نیست خوب باشی، فقط خودت باشی. همین کافیه واسه دوست داشته شدن. تو هیاهوی دنیا اگه یه روز گم بشی کافیه چشمات رو ببندی، یاد اون سفره ساده، یاد اون خنده های گرم بیافتی. خانواده یعنی دلیلی واسه برگشتن وقتی همه چی ریخته به هم. و من هر چقدر هم ازشون دور بشم میدونم هنوز یه جا هست که قبل از گفتن چی شده بغلم میکنن و همین یعنی من هنوز خوشبختم.